9 ربیع جشن امامت امام عصر علیه السلام نیست. این را بدانید شیعیان. این اصل جشن همون جشن بقر. آخه بقر جشن بقر چی؟ پاره شدن دیگه. رخه شبکه ولایت. شما که ناراحت میشین با شما تسلیت عرض میکنم. آقای قزوینی با شما تسلیت عرض میکنم، شما ناراحتی آمدی 3 شبه که جلسه گذاشتی سخنرانی میکنی که 9 ربیع را نگیری. شما بعد شما مستحقی تسلیت هستید. مولوی قزوینی را تسلیت بکن. اما شیعیان جشن پاره شدن. چی پاره شد؟ کجای عمر پاره شد؟ عمر خلاصه نرمش قهرمانان انجام داده. بله، با امید این که جناب ابولولو علیه السلام در این نرمش با ایشون مشارکت میکنه. ابولولو علیه السلام چون اهل گناه نبود که این در نرمش قهرمانان با ایشان مشارکت بکنه. ابولولو علیه السلام به جای این که در نرمش با ایشون مشارکت بکنه، فلان جای عمر را بله با خنجرم که چه خنجری خلاصه درید و پاره کرد.